بسم الله الرحمن الرحیم تبریک عرض میکنیم میلاد مسعود حضرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت امام صادق علیه السلام رو و همه حضار محترم برادران و خواهران عزیز به خصوص به میهمانان محترم و عزیزی که از کشورهای دیگر در این جلسه حضور دارند و شرکت کردند و همچنین تبریک عرض می‌کنیم این پدیده فرخنده تاریخی عظیم را به همه امت اسلامی و همه بشریت و به خصوص به ملت عزیز و حاضر در صحنه کشور ایران امسال به حمد الله این دو حادثه بزرگ یعنی این میلاد مسعود که مایه خیر و مفتاح حرکت عظیم تاریخی اسلام است و حادثه پیروزی انقلاب اسلامی که یکی از آثار و ثمرات این حرکت عظیم اسلامی در تاریخ است تقارن پیدا کرده است ملت ایران دو عید را امروز جشن می‌گیرند هم عید ولادت را و هم عید تولد انقلاب اسلامی را که تولد انقلاب اسلامی در واقع یک ولادت جدیدی بود برای اسلام در آن روزی که دنیای مادی و قدرت‌های سلطه‌گر مادی با تلاش‌های ده‌ها ساله تصور می‌کردند که بساط دین و معنویت را و به خصوص اسلام را از عرصه زندگی انسان‌ها جمع کردند در یک چنین شرایطی این صدای عظیم این غریب بزرگ و موندگار تاریخی در این کشور به وجود آمد بلند شد هم دشمنان را دهشت زده کرد دشمنان اسلام را دشمنان استقلال ملت‌ها را دشمنان بشریت را هم دوستان هوشمند و انسان‌های آگاه و با بصیرت را در همه دنیا امیدوار کرد اون روزی که انقلاب اسلامی در ایران پدید آمد هیچ کس در این دنیای بزرگ گمان نمی کرد که پرچم اسلام بتواند اینجور اون هم در یک چنین منطقه ای در یک چنین کشوری که به طور در بست در اختیار سلطه‌گران بود به اهتزاز در بیاید و این حرکت اسلامی بماند رشد پیدا کند در مقابل دشمنی‌ها بتواند مقاومت کند هیچ کس فکر نمی‌کرد در اطراف دنیا دشمنان نظام جمهوری اسلامی به خودشون وعده می‌دادند که در ظرف یک ماه، دو ماه، یک سال حد اکثر نظام جمهوری اسلامی را از پا خواهند انداخت و همه تلاش را برای یک چنین مقصودی به کار بردند واقعاً
روز به روز تاریخ انقلاب ما عبرت است. روز به روز این سالهای پرتحرک و پرتلاش که انقلاب اسلامی در ایران شروع شد می تواند به صورت یک نشانه‌ای، یک تابلویی در مقابل چشم ملت‌ها قرار بگیرد و مایه عبرت باشد. اون همه توطئه، اون همه فشار به شکل‌های گوناگون و ایستادگی ملت ایران با رهبری اون مرد عظیمی که بلا شک لمعه‌ای و لمحه‌ای از انوار طیبه نبوت‌ها در وجود او خدای متعال قرار داده بود، امام بزرگوار ما، دنباله همون راه را، همون کیفیت را، همون حرکت را این مرد بزرگ به کار گرفت. ملت ایران هم وفاداری نشون دادند، صدق نشون دادند، در صحنه موندند، فشارها را تحمل کردند، عزم و اراده خودشون را فائق کردند بر توطئه دشمن. لذا این شجره طیبه موند، ریشه دواند، رشد کرد و انشاءالله روز به روز بر رشد و بر استحکام و قوت و قدرت این بنای مستحکم افزوده خواهد شد. همه از برکت اسلام است، همه از برکت ولادت امروز است. ما مسلمان ها برای اینکه راه هدایت را پیدا کنیم کافی است شخصیت پیغمبر را بشناسیم. عقیده ما البته این است که همه بشریت از وجود پیغمبر باید استفاده کنند و می کنند، اما اولا به استفاده ما امت اسلامی هستیم. این موجود عظیم، این دارای خلق عظیم، این شخصیتی که خدای متعال او رو برای بزرگترین رسالت دوران تاریخ بشر تربیت کرد که امام صادق علیه السلام فرمود فإن الله سبحانه و تعالی ان الله عز وجل ادب نبیه فاحسن ادبه فلما اکمل له الادب قال انك لعلى خلق عظیم ثم فوض الیه امر الدین والعباد لیسوس عباده. خدای متعال این شخصیت عظیم را پرورید، تربیت کرد، رشد داد، همه لوازم یک کار عظیم تاریخی را در این وجود مطهر و مقدس فراهم کرد، بعد این بار سنگین را بر دوش او گذاشت. این بار سنگین رسالت تاریخی را. لذا امروز که روز 17 ربیع الاول است، روز ولادت نبی مکرم است، شاید بتوان گفت بزرگترین عید بشریت در طول تاریخ انسانی است که یک چنین انسان عظیمی رو خدای متعال هدیه کرد به بشر، به تاریخ بشر. و این بزرگوار هم به لوازم این کار قیام کرد. امروز ما مسلمان ها بر روی شخصیت پیغمبر اکرم اگر تمرکز کنیم، دقت کنیم، بخوایم درس بگیریم، برای دین و دنیای ما کافی است.
برای بازگشت عزت ما نگاه کردن به این وجود و یاد گرفتن از او و درس گرفتن از او کافی است. مظهر علم بود، مظهر امانت بود، مظهر اخلاق بود، مظهر عدالت بود. بشر به چی احتیاج دارد؟ نیازهای بشری همین هاست. اینا نیازهایی است که در طول تاریخ بشر تغییر پیدا نکرده است. این همه تحولات و تطورات در زندگی انسان ها از اولی که بشر به وجود آمد تا امروز که اوضاع و احوال زندگی را، تشکیلات زندگی را دستخوش تغییرات گوناگونی کرده است، این خواسته های اصلی بشر تغییر پیدا نکرده است. از اول تا امروز بشر به دنبال امنیت و آرامش بوده است، به دنبال عدالت بوده است، به دنبال اخلاق نیک بوده است، به دنبال ارتباط مستحکم با مبدأ آفرینش بوده است. اینا خواسته های اصلی بشریت که از فطرت انسان برمیخیزه. مظهر همه اینها پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ما امت اسلامی امروز احتیاج داریم به همه این خصوصیات، احتیاج داریم. ما امت اسلامی امروز به پیشرفت علمی نیاز دارد، به ثقه و اطمینان به خدای متعال نیاز دارد، به روابط سالم و اخلاق حسنه در میان خودمون احتیاج داریم. باید با هم برادرانه رفتار کنیم، باید با هم با گذشت رفتار کنیم، باید نسبت به یکدیگر حلم داشته باشیم، باید با اغماض برخورد کنیم. مظهر همه این خصوصیات پیغمبر اکرم است. علم او، حلم او، اغماض او، رحمت او و تودد او با ضعفا، عدالت او نسبت به همه آحاد جامعه، مظهر اینها پیغمبر. درس بگیریم از پیغمبر، به اینا احتیاج داریم. ما امروز ما احتیاج داریم به اطمینان به خدای متعال، وثوق به خدا، اطمینان به وعده های الهی. خدای متعال به ما وعده کرده است، فرموده است اگر مجاهدت کنید، اگر تلاش کنید، خدای متعال شما را به مقصود میرساند، به اهداف خود دست پیدا میکنید در سایه ایستادگی. در مقابل شهوات دنیایی احساس ضعف و زبونی نکنیم. در مقابل مال، در مقابل مقام، در مقابل وسوسه های گوناگون نفسانی احساس ضعف نکنیم، ایستادگی کنیم. این هاست اون چیزی که بشریت را به اوج کمال میرسانه، یک ملت را عزت میبخشه، یک جامعه را به خوشبختی و سعادت واقعی میرسانه. به اینا ما احتیاج داریم. مظهر همه اینها پیغمبر ماست. این زندگی نبی مکرم است، اون دوران کودکیشه، اون دوران جوانیشه قبل از بعثت. امانت او به جوری است که همه قریش و همه عربی که او رو میشناختن به او لقب امین دادن. انصاف او نسبت به افراد و نگاه عادلانه او نسبت به افراد جوری است که وقتی میخوان حجرالاسود رو به جای خود نصب کنن،
و طوائف عرب، قبائل عرب با هم مناقشه دارن، نزاع دارن، او رو به عنوان حکم قرار میدن، یک جوانی است، او رو حکم میکنن. این نشان دهنده نگاه منصفانه او به همه است که همه این رو میدانستن، او رو صادق میدانستن، او رو امین میدانستن. این دوران جوانیش، بعدم دوران بعثت، اون از خودگذشتگی، اون مجاهدت، اون ایستادگی، همه بشر اون روز که با او مواجه بودن و در مقابل او بودن، نقطه مقابل او حرکت میکردن و ضدیت با او میکردن. این همه فشار، این 13 سال مکه چه سالهای سختی بود. پیغمبر ایستاد و ایستادن او مسلمانهای مقاوم و مستحکمی به وجود آورد که هیچ فشاری روی اونها اثر نمی کرد. اینا درس برای ما. بعد هم جامعه مدنی رو تشکیل داد، 10 سال بیشتر هم حکومت نکرد، اما پیریزی یک بنایی را کرد که در طول قرن‌های متمادی قله بشریت در علم، در تمدن، در پیشرفت معنوی، در پیشرفت اخلاقی، در ثروت، همین جامعه بود، جامعه پیغمبر که او طراحی کرده بود، او پیریزی کرده بود. خب مسلمان‌ها بعد از اون سستی هایی به خرج دادن، ضربه زدن، خودمون رو به دست خودمون ما مسلمان ها عقب انداختیم. حالا هم به دست خودمون باز دنبال او حرکت کنیم، پیش بریم. امروز امت اسلامی احتیاج به اتحاد دارد، احتیاج به تراحم دارد، احتیاج به تعارف دارد. امروز با این قیام هایی که در دنیای اسلام و در جهان عرب به وجود آمده است، این بیداری ملت ها، این حضور ملت ها در صحنه، این عقب نشینی های پی در پی آمریکا و دستگاه های استکباری، این ضعف روزافزون رژیم صهیونیستی، اینا برای ما مسلمان ها فرصت است، برای امت اسلامی فرصت است. به خودمون بیاییم، درس بگیریم و شکی نیست که انشاءالله با همت امت اسلامی و بزرگان، روشنفکران، نخبگان علمی، سیاسی، دینی، این حرکت ادامه پیدا خواهد کرد و دنیای اسلام روز عزت خود را انشاءالله بار دیگر خواهد دید. از خداوند متعال مسئلت میکنیم که این حادثه را، این روز را هرچه نزدیکتر کند و به همه ما توفیق بدهد که در این حرکت سهیم و شریک باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.